جامعه بدون حکومت می شود یا نه؟ بله؟ حکومتی در جامعه‌ای که خودشون مسلمان می‌دانند، این حکومت باید با قوانین اسلامی و ارزش‌های اسلامی سازگار باشد یا نه؟ بله؟ باشد؟ خیلی خوب. حالا اگر قرار باشه یک نظام اجتماعی با ارزش‌ها و قوانین اسلامی آشنا باشه، آیا حاکمیت، حاکمان کسانی باشند که با این ارزش‌ها و قوانین اسلامی آشنا هستند یا نه؟ باید آشنا باشن یا نه؟ بله؟ آشناییشون باید اجتهادی و متفکرانه باشه یا عوامانه و مقلدانه؟ اجتهادی باشه دیگه. خب همین ولایت فقیه همین، چیز دیگه نیست. اثبات ولایت مطلقه فقیه. ولایت مطلقه فقیه، من یه مثال بزنم گوش کنید. این مثال خیلی سوالا رو جواب میده. یه وقت تو ذهن هست ولایت مطلقه فقیه یعنی یک نفری فقیه این هر کار دلش میخواد میتونه بکنه. اصلا اگه همچی چیزی باشه این حکومت اسلامی نیست، حکومت طاغوته، دیکتاتوریه. دیکتاتور طاغوته. حتی اگر فقیه بر یک جامعه حاکم باشه ولی هر کار دلش میخواد بکنه، دیکتاتوره به اسم مذهب، استبداد به اسم دین. پس چیه ولایت فقیه مطلقه؟ ولایت مطلقه اگر فقیه حتی یک تصمیم بر اساس منافع خودش بگیره، امام رهبری یک تصمیم بگیره بگه درسته مصالح ملت اینه ولی منافع خودم، خانواده‌ام، بندم فامیلامون و اینا اینجوریه، این دیگه مشروعیت نداره، حق حکومت نداره، این دیگه ولایت فقیه ولایت نداره. امام میگفت اگر ولی فقیه حتی یک نگاه به نامحرم بکنه ولایت دیگه نداره. یعنی ببین ولی فقیه در اسلام حاکم دینی کارش از همه حکومت‌های دیگه سخت‌تره، نه اینکه آسان‌تره. خیلی چیزا که برای بقیه حاکمان دنیا و مردم عادی حلاله برای حاکم دینی حلال نیست. یعنی سختیش و محدودیتش بیشتره تو مسائل شخصیش. و پس میگن خب پس این مطلقه چیه؟ این مطلقه یعنی خب گوش کن خیلی مهمه. ولایت مطلقه فقیه که امام گفت و در مفاهیم اسلامی هست یعنی حاکمیت دینی در شرایط بحرانی وقتی مشکلات به روش عادی قانونی حل نمیشه، موقتاً ببینه کدوم قانون کدوم مصلحت مهمتره کدوم کمتر مهمه، اونی که اهم و مهمه رو بگی فعلا این رو اجرا بکن، اونی که کمتر مهمه چون اینا با هم دیگه الان انجام نمیتونی بدی اون رو موقتاً تأخیر بنداز. این اسمش فراقانونیه، در حالی که این اصل هدف قانون همینه. دو تا مثال من میزنم که بدونید ولایت مطلقه فقیه معنیش قانون شکنی و استبداد و شخص محوری نیست. یکی سر چهارراه راهنمایی چراغ که سبز و قرمز میشه این قانون عادی، معنیش هم روشنه، درسته؟ هرچی میگم درسته هی سرتون تکون ندین، هر جاشو واقعا درست میدونین کرید، هر جاش درست نمیدونین بگین نه درست نیست. هرچی میگم هرچی قبول ندارین همونجا بگید، یعنی سوالی ابهامی تو ذهنتون هست. سر چهارراه قانون عادی چیه؟ پشت چراغ قرمز وایسته سبز میدی، درسته نه؟ اون افسر پلیس پس اونجا چه کاره از سر چهارراه؟ اون مجری قانونه و مواظبه که قانون درست اجرا بشه. اما حالا یه مرتبه ترافیک میشه، گره ترافیک چی میشه؟ کور میشه. هی چراغ قرمز میشه، سبز میشه، سبز قرمز تکون نمیخوره، گره ترافیک کور شده. دیگه قانون عادی یعنی چراغ قرمز کار خودش نمیکنه، بحران رو نمیتونه حل کنه. هر چی بیشتر سبز و قرمز میشه ماشینایی به اون نگاه میکنن، طبق او عمل میکنن، گره کورتر میشه. خب یه وقتی پیش میاد که چراغ سبز و قرمز میشه، قانون عادی دیگه کار نمیکنه. اینجا افسر چی کار میکنه؟ بله؟ به ماشینا میگه دیگه به چراغ نگاه نکنیم، موقتا تا این مسئله حل شه. حواستون به من باشه. چراغ تو سبزه ولی وایستا، چراغ شما قرمزه ولی ببر. این کار به نظرتون استبداده یا مصلحته؟ این مصلحت نظام ولایت مطلقه که میگن همینه، استبداد نیست. آیا آقا خلاف قانونه؟ چراغ قرمز میگه بیا برو، چراغ سبز میگه واسه خلاف قانونه. نه، این فراقانون اختیارات ولایت مطلقه اینه که الان با قانون عادی مشکل حل نمیشه، بحران به وجود آمده، موقتا قانون دیگه اون افسره، چراغ دیگه قانون نیست تا مشکل حل شه. اما استبداد و سوء استفاده چی میشه؟ اینه که همین افسر اونجا وایساده یه مرتبه میبینه دختر خالش با ماشین داره میاد، میگه همه وایسین شما بیا برو. این سوء استفاده از اختیارات حکومت.